مردی یادش رفت موبایلشو بذاره رو سایلنت و وسط کلیسا گوشیش با صدای بلند زنگ خورد. کشیش سر مرد داد زد. بعد از مراسم هم بقیه به خاطر این حواس پرتیش سرزنشش کردن. زنش توی راه خونه بهش گر میزد که چرا اینقدر بی‌ملاحظه بوده. خجالت و شرمندگی خیلی واضح توی صورتش مشخص بود. همون شب رفت به یه بار. هنوز بابت اون اشتباهش شرم زده بود و دستاش میلرزید. اشتباهی دستش خورد و نوشیدنیش ریخت روی میز. بطری روی میز هم افتاد و پاشید به چند نفری که کنارش نشسته بودن. اونایی که خیس شده بودن رفتن سمتش. مرد چشمشو بست. منتظر بود یا فوش بشنوه یا کتک بخوره. ولی برعکس، اونا ازش پرسیدن که زخمی شده یا نه. پیشخدمت عذرخواهی کرد و یه دستمال بهش داد تا خودشو پاک کنه. نظافتچی زمین رو تمیز کرد. مدیر بار که یه خانم بود براش یه نوشیدنی رایگان آورد. بعد بغلش کرد و بهش گفت نگران نباش رفیق، همه ما از اینجور اشتباه‌ها میکنیم. از اون به بعد مرد هر شب به بار میرفت و دیگه هیچ وقت به کلیسا برنگشت. گاهی وقتا رفتار ما میتونه باعث بشه مسیر کسی به طور کامل تغییر کنه. نحوه رفتارت با بقیه، مخصوصاً وقتی کار اشتباهی انجام میدن، میتونه تأثیر زیادی روی آینده اون شخص بذاره. چه اون شخص بچت باشه، چه زنت، چه دوستت و چه یه غریبه.